سلام به دوستان. اگه به دنبال بهترین کیفیت زندگی و تغییر زندگی خودتون هستید و یا به دنبال شروعی تازه و یا به هر دلیلی به امریکا نقل مکان کرده اید، ممکنه در درجه اول هیجان انگیز و هم طاقت فرسا باشه. ولی نگران نباشید. ما تحقیقات خودمون رو در سراسر کشور انجام دادیم تا 10 ایالت برتر رو پیدا کنیم که بهترین کیفیت زندگی رو به ساکنان خودشون ارائه میدن. در واقع این 10 ایالت همه چیزها رو دارا هستند، از اقتصادهای پر رونق و فرهنگ‌های پر جنب و جوش گرفته تا سیستم‌های آموزشی و مراقبت‌های بهداشتی درجه 1. بنابراین برای کشف بهترین مکان‌ها در امریکا آماده باشید. شماره 10 فلوریدا میباشه. شاخص هزینه زندگی سالانه برای یک خانواده متوسط حدود $51950، قیمت خانه به طور متوسط $232,000 و نرخ اجاره به طور متوسط $1329. به دلیل آب و هوای گرم، سواحل زیبا و جاذبه‌های گردشگری پر جنب و جوش، فلوریدا رو به مکانی بسیار مشهور تبدیل کرده، چون دارای یک آب و هوای آفتابی، سیستم آموزشی قوی و بهترین شرکت‌ها در کشور میباشه و همینطور رتبه سوم رو به خودش اختصاص داده و در مسیر دسترسی به آموزش عالی پیشروست. اقتصاد فلوریدا بزرگترین و به عنوان یک نقطه مهم و قابل توجه در اقتصاد کشور در رتبه 8 قرار گرفته و تولید ناخالص داخلی اون بیش از $1.1 تریلیون میباشه. علاوه بر اقتصاد عالی، فلوریدا هزینه زندگی رو به طور کلی کمتر از میانگین ملی با گزینه‌های مسکن مغروم به صرفه برای ساکنان خودش با چشم‌انداز طبیعی فراهم کرده که شامل پورکلیتز، فلوریدا کیز و چندین سواحل ملی میباشه. فلوریدا یکی از بهترین مکان‌ها برای نقل و مکان به آمریکاست. شماره 9 ماساچوست. شاخص هزینه زندگی و متوسط درآمد خانواده در این ایالت حدود $72,940، قیمت متوسط خانه حدود $398,800 و همینطور نرخ اجاره متوسط حدود $1,553 میباشه. ماساچوست به طور مداوم در بین 10 شرکت ایالات متحده در رتبه دوم قرار گرفته و مراقبت‌های بهداشتی و آموزشی ممتازی داره. جای تعجب نیست که ماساچوست یک محل محبوب برای کسانی هستش که میخوان نقل و مکان کنند. این ایالت دارای یک سیستم آموزشی قوی که شامل کالج‌ها و دانشگاه‌های مشهورند مانند هاروارد و کالج باستون میباشه. علاوه بر این، ماساچوست دارای نرخ جرم و جنایت نسبتاً پایینیه که اون رو به مکانی امن برای خانواده‌ها تبدیل کرده. در کنار اینها، اقتصاد پر رونق، فرهنگ متنوع آن محیطی رو ایجاد میکنه که کیفیت زندگی مردم رو برای ساکنانش فراهم کرده و با بزرگترین بخش‌های آموزشی، خدمات بهداشتی همراه با تولید محصولات رایانه‌ای و الکترونیکی، ماساچوست رو به یک مکان عالی تبدیل کرده. همینطور بازار کار متنوع، علاوه بر این که بخش بسیاری از مهندسین و کارگران ماهر رو به خودش جذب میکنه، در واقع ماساچوست رو به یکی از بهترین مکان‌ها برای انتقال محل کار و همینطور برای پیشرفت‌های شغلی تبدیل کرده. شماره 8 ویسکانسین با شاخص هزینه زندگی $96.4 و درآمد خانواده حدود $53,120 در ساله. همینطور متوسط قیمت خانه ها حدود $189,200 با نرخ اجاره متوسط $943 جای خودش رو در قلب آمریکا باز کرد و یک ترکیب خاصی از زندگی و محل کار به وجود آورده. ویسکانسین زیبایی طبیعی جذاب کیفیت بالای زندگی رو داراست. ویسکانسین به شدت بر آموزش و مراقبت‌های بهداشتی تاکید می‌کنه. همینطور ساکنان ویسکانسین به مدارس استثنایی و امکانات پزشکی درجه 1 دسترسی دارند. همینطور ویسکانسین مکانی جذاب برای خانواده‌ها میباشه. ویسکانسین دارای نرخ نسبتاً پایین جنایت که در رتبه 25 در این کشور قرار گرفته و اون رو به مکانی امن و مطمئن برای خانواده‌ها تبدیل کرده. اقتصاد شرکت‌ها به لطف ترکیبی از صنایع تولیدی، کشاورزی و خدماتی در رتبه 26 در ایالات متحده قرار گرفته. علاوه بر این، ویسکانسین دارای شگفتی‌های طبیعی از جمله دریاچه‌های بزرگ، رودخانه ویسکانسین و جزایر متعددی است. ساحل ملی دریاچه این ایالت همچنین دارای صحنه‌های تفریحی در فضای باز پر جنب و جوشه و با بسیاری از فرصت‌ها مانند پیاده‌روی، کوهنوردی، ماهیگیری، شکار و اسکی که برای خانواده‌ها مناسبه، این شهر رو تبدیل به یکی از بهترین شهرهای امریکا کرده. شماره 7 ویرجینیا میباشه.
ویرجینیا با شاخص هزینه زندگی 101.8 و همینطور درآمد خانواده حدود 62330 دلار اینطور و قیمت متوسط خانه ها حدود 282800 دلار و میانگین اجاره حدود 1351 دلار میباشه. ویرجینیا امکانات زیادی داره. این ایالت به دلیل سیستم آموزشی استثنایی خودش در رتبه 12 کشور قرار گرفته. ویرجینیا به دلیل وسعت خودروهای الکتریکی خودش مشهور شده و شهروندان ویرجینیایی از این امکانات به نحو مؤثری استفاده میکنن. همینطور از بهترین مراقبت‌های پزشکی و سلامتی موجود در کشور بهره منده و باعث شده که شاخص سلامتی بالاتری رو داشته باشند. ویرجینیا علاوه بر سیستم‌های آموزشی ممتاز و مراقبت‌های پزشکی و بهداشتی دارای نرخ پایین جرم و جنایت. میزان جرم و جنایت پایین و دزدی به طور قابل توجهی پایینه و به این دلیل ویرجینیا رو به مکانی امن برای زندگی و تشکیل خانواده‌ها تبدیل کرده. علاوه بر این هزینه‌های پایین زندگی در ویرجینیا اونو در رتبه 8 در امریکا قرار داده. به علت کیفیت زندگی بالا نه تنها خانواده‌ها میتونن از زیبایی طبیعت باورنکردنی ویرجینیا لذت ببرن، بلکه ساکنان اون به تفریحات زیادی در فضای باز از کوههای بلند تا اقیانوس گرفته تا جاذبه‌های توریستی و فرهنگی اون لذت ببرند. ویرجینیا همچنین دارای یک اقتصاد پر رونق با صنایع بزرگ دولتی، دفاعی، بهداشتی و فناوری است. شماره 6 کلرادوست. شاخص هزینه زندگی 105.3 می باشه و متوسط درآمد خانواده ها 62900 دلار در ساله. همینطور قیمت متوسط یک خونه 369900 دلاره و نرخ اجاره متوسط حدود 1404 دلار. پارک ملی و مناظر طبیعی خیره کننده کلرادو یکی از بهترین ایالت‌ها در امریکاست. کلرادو به دلیل سیستم آموزشی قوی خودش رتبه 5 رو داراست و با رشد شغلی 2 برابر میانگین ملی در رتبه 2 در اقتصاد این کشور قرار گرفته. با این حال توجه به این نکته مهمه که کلرادو دارای نرخ نسبتاً بالایی از جرم و جنایت و دزدی در اموال خانه هاست. در واقع کلرادو رتبه 41 رو در این کشور از نظر جرائم به دست آورده. جدا از اقتصاد پر رونق کلرادو، این ایالت دارای بیش از 300 روز آفتابی در ساله که اون رو به پناهگاهی برای علاقه‌مندان به فضای باز تبدیل کرده. این ایالت نرخ چاقی کم و امید به زندگی بالاتری رو نسبت به میانگین ملی داره. شماره 5 تگزاس می باشه. شاخص هزینه زندگی 92.1 می باشه و متوسط درآمد خانواده ها حدود 54230 دلاره. نرخ متوسط قیمت یک خانه حدود 187200 دلار و نرخ متوسط اجاره حدود 1090 دلار می باشه. تگزاس دومین ایالت بزرگ در ایالت آمریکاست که در منطقه جنوبی کشور واقع شده و شهرت اون به خاطر فرهنگ نمادین کابوی، مناظر وسیع و مردم صمیمی اون می باشه. تگزاس فرهنگ غنی داره که هویت اون رو شکل داده و این ایالت رو تبدیل به یک اقتصاد قوی در جایگاه نهم کرده. تگزاس دارای مسکن بسیار مقرون به صرفه بدون مالیات بر درآمد و همینطور هزینه زندگی بسیار پایینیه و این ایالت رو به یکی از بهترین مکانها برای زندگی در کل کشور تبدیل کرده. تگزاس دارای اقتصادی قوی با صنایع از جمله فناوری، انرژی، مراقبت‌های بهداشتی و تولیدات میباشه. شماره 4 نیو همشایر میباشه. شاخص هزینه زندگی حدود 109.9 میباشه. متوسط درآمد خانواده ها 59270 دلاره. قیمت متوسط خونه ها 272300 دلار و نرخ اجاره به طور متوسط حدود 1213 دلاره. نیو همشایر واقعا یکی از بهترین ایالت ها برای زندگی است. این ایالت دارای پایین ترین نرخ جرم خشونت در کشوره. نیو همشایر دارای یک اقتصاد قوی است که در رتبه 11 ایالات متحده با سیستم آموزشی قوی و مراقبت‌های پزشکی و بهداشتی عالی رتبه 13 رو در کشور به دست آورده. علاوه بر اقتصاد قوی، این ایالت یک سیستم آموزشی عالی و مکانی امن برای زندگی خانواده‌ها می‌باشه. شماره 3 ایلینویس می‌باشه. شاخص هزینه زندگی 94.3 می‌باشه. متوسط درآمد خانواده‌ها 59650 دلار. قیمت متوسط یک خانه 202100 دلار و نرخ اجاره متوسط یک آپارتمان حدود 1049 دلاره.
ایلینویس واقع در غرب میانه ایالتی برجسته با اقتصادی قوی که فرصت‌های شغلی فراوانی را ارائه میده، مکانی جذاب برای کسانی است که به دنبال زندگی در یک سیستم آموزشی قوی با دانشگاه‌های رتبه برتر میباشه. علاوه بر این، ایلینویس نسبت به بسیاری از ایالت‌های دیگه نرخ جرایم خشونت پایینی داره و در رتبه 16 قرار گرفته. اگرچه اقتصاد این ایالت در رتبه 39 قرار داره، اما صنایع متنوعی از جمله تولید و بانکداری فرصت‌های زیادی رو برای رشد و نوآوری ارائه میده. جدا از کیفیت عالی زندگی، ایلینویس با موزه‌ها، رستوران‌ها و رویدادهای ورزشی در جهان جایگاه خودش رو ثابت نگه داشته. در واقع این ایالت به خاطر زیبایی خیره کننده خودش با طبیعت متنوعی که داره و شامل تپه‌ها، دشت‌ها، جنگل‌ها و سواحلی که در امتداد دریاچه میشیگان میباشه، این ایالت رو تبدیل به یکی از مکان‌های طبیعی زیبا در کشور کرده. شماره 2 مینسوتا میباشه با شاخص هزینه زندگی 100%. همینطور درآمد یک خانوار حدود 60480 دلاره، نرخ متوسط یک خانه 235700 دلار و همینطور نرخ اجاره متوسط یک آپارتمان 1487 دلار می باشه. اگه به دنبال مکان جدید هستید، مینسوتا باید در بالای لیست شما قرار بگیره. با اقتصادی قوی و دسترسی به فرصت‌های آموزشی درجه 1، این ایالت بستر زیادی رو برای رشد و پیشرفت ارائه کرده. به طور مداوم در بین بهترین مکان‌ها برای زندگی در ایالات متحده رتبه بندی شده و در واقع این ایالت خودش رو در رتبه 15 از لحاظ اقتصادی در کشور جای داده. برای تحصیل، مینسوتا تجربه کامل رو برای ساکنان خود فراهم کرده. این ایالت فرصت‌های شغلی فراوان و نرخ جرم و جنایت پایین، مدارس و دانشگاه‌های عالی رو ارائه میده که اون رو مکانی مناسب برای زندگی و تشکیل خانواده‌ها تبدیل کرده. و در انتها به شماره 1 یعنی ایالت واشنگتن میرسیم. شاخص هزینه زندگی 120 میباشه. درآمد متوسط خانواده‌ها حدود 68740 دلاره. نرخ متوسط یک خانه 366800 دلار و نرخ اجاره یک آپارتمان حدود 1487 دلار می باشه. به لطف سیاست‌های آینده‌نگر و ساختار مالیات و درآمد، ایالت واشنگتن سیستم آموزشی با کیفیت بالای خودش رو به عنوان بهترین ایالت برای زندگی مطرح کرده و در کل کشور رتبه 4 رو در امور آموزش، اقتصاد و مرتبه 8 رو در مراقبت‌های پزشکی و بهداشتی به خود اختصاص داده. مکانی عالی است برای افرادی که به دنبال فرصت‌های اقتصادی و کیفیت زندگی بالا هستند. ایالت واشنگتن در شمال غربی در کنار اقیانوس آرام قرار گرفته و به دلیل کیفیت فوق‌العاده زیبای طبیعت اون که شامل کوه‌ها، رودخانه‌ها و دریاچه‌ها میباشه، این ایالت رو به مکانی باور نکردنی و شگفت‌انگیز برای زندگی تبدیل کرده. همچنین به دلیل جمعیت متنوع، رویدادهای هنری و فرهنگی پر جنب و جوش به ویژه در شهرهای بزرگ مانند سیاتل، ردموند و تاکوما جایگاه خاصی رو در کشور برای خودش باز کرده. در پایان دوستان از شما می‌خواستیم بپرسیم که کدام ایالت از 10 ایالت برتر برای زندگی در آمریکا رو پسند کردید؟ خوشحال میشیم در قسمت کامنت برامون بنویسید. اگه محتوای این ویدیو رو پسند کردید، روی دکمه زنگوله کلیک کنید تا بتوانید مطالب بیشتری مانند این ویدیو رو دریافت کنید.